هلو. او ببین با هم گفتیم هلو رو. پریشوه. خب پریشو ها. من اینو آره دیگه 16 دقیقه دیگه. چطوری؟ مرسی. دویچلند. دویچلند؟ دویچلند. چی شد؟ چرا دویچلند؟ گیمزکام دیگه. نه گفتم آخه دویچلند کرد. دویچلند. I like the game. I like the games. I like the games. Call of Duty. First person shooter. اینجوری دیگه صحبت نمی‌کنن. چرا تو چیزو بازی نکردی نه؟ چیو؟ که آدم رفت. کدومو؟ اما یه بازی آلمانی که رفتم اسمش ترابر بوک بود، همچی اسمی داره. ترابر بوک؟ نه ترابر بوک همچی اسمی. اونا چیه؟ آره. گیمز کام 2020 قراره که کال آف دیوتی نشون بدن، البته از بخش سینگل پلیرش احتمالاً. به کال آف دیوتی چون که مالتی پلیر رو قراره سپتامبر نشون بدن. مالتی پلیر دیگه من اتفاقا به وجه نمیام با اون حرکتی که اپل داره میزنه. خب بعد زمین صدا برای خودمونم قطع بکنم. میتونید یه تصویر خودمونم بزرگ کنید یارو. خیلی تریپیه این فکر میکنم قبلا تو چیز این آلمانیه دیگه نه این اصلا تو آمریکا چیز هم هست. این تو ماشینیما کار میکرد، توی شبکه ماشینیما توی یوتیوب. انتظارت از این ایونت چیه؟ همین اول کار یه شاخه گل، یه شکلاتی چیزی، بند شکلاتی یا گیر کرد شکلات. خواهی پاشم برم بیارم. یه چیز زده، یه مگس اینجا زده بود، پشه زده اینجا منو چند شب پیش. خب به یه جوری هم هستش که چون قشنگ جایی که استخون جمجمه فکه اینجا، دهنمو که تکون میدم شروع درد میاد، یعنی احساس میکنم دردش. خب مگسم اومد گفتش که این شکلاتو بگیر، من کار دارم، من میخوام خون بخورم. الان گفتم نه با شکلات چی اونا، فکر کنم یه خاطر همون یه جایی زد که من دیگه نتونی درست حرفم بزنی. آره. بازی خیلی دارن میان رو آن ریل. البته بازی های تریپل ای که همیشه همینطور بود دیگه. دیگه چی داشتم میگفتم؟ DLC برای دوم اترنال قراره چیز بکنن. سلام میکنم کسایی که تو چت هستن. DLC دوم اترنال قرار معرفی کنن که همین ایشون هست، همینی که داره نشون میده فکر میکنم. آره بذار نه این DLC دوم اترنال نیست. من چی شخصیت بازی کاراکترش این نبود. برگرد نه. و اکسپنشن چی اسمش؟ اکسپنشن ورلد آف وارکرافت هم اونو قراره. البته من ندیده بودم. اوکیه. خب من چیز بکنم. این چیه؟ لینکش رو بذارم. کوانتوم ایرر، این هم بازی چیزه، بازی بعدی روی سیریز ایکس میاد و ایکس باکس وان. الان چرا الان داره پس این سری بازی بعدی رمدی فکر کنم. تیزر یه چیزایی که روی استیج اصلی نشون نمیده. چه خبر هست اینجا؟ کجا؟ آره این پشت من خیلی چیز میاد میره. خیلی داره آمبولانس داره، آتیش نشانیه. چه خبر هست؟ آره به هر حال شما انتظاراتت چیه؟ من بیشتر الان چیزو منتظرم ببینم کال آف دیوتی چجوری هست. DLC دوم بعد نیست که ببینم حالا چه چیزایی داره داخلش، چون بازی رو تموم کردم بالاخره.
در مورد استار وارز فعلا نظری ندارم هنوز. همین دیگه فعلا بیشتر کالافو ببینیم چه اتفاقاتی افتاده با اون قیمت‌های عجیب غریبش و اون توییت عجیبش که دیدیم. خیلی من واقعا ما اکثر رو داری اینجا بذاریم روش حرف بزنیم تا شروع اکثر رو میتونم چیز بکنم ولی میخوای توییتشو آره اینا من میزنم تو من یارو کنم. آره از اوه چی شد؟ آره توییت خیلی عجیبی بود خدایی. من نمیدونم حالا تو خودت تونستی ترجمه کنی دیگه. آره ترجمه کردنشه بس ترجمه کردن نمیخواد 4 تا کلمه هست ولی تفسیر کردنش آره تفسیرش خیلی خنده دار میشده. آره فیزیکال ادیشنش لامصب خیلی بحث داشت جای بحث داشت واقعا. این یارو کی بود؟ این هم یه یوتیوبر خیلی معروفه. چی شد؟ کلن قطع شدیم همه چی قطعه انگار. اوکی ولی این یارو هم هنوز چیز نیست. اوکی اومد. نه همه گیر کرده بودن. همه مثل این که مشکلات همه با هم. آره حالا همه با هم. بذارش ببینیم چه خبره. من اگه بتونم بذارم خوب میشه که هیچی به هم نریزه ها. یه لحظه انگار همه چی میخواد به هم بریزه ولی خوب نداره. تحمل میکنیم دوباره. چون 2 تا چیز شده این مشکل به وجود میاد. اوکی نه دیگه هم دادی دوباره پایین. اوکی بالاخره اوکی شد. آره این چون 2 تا چیز باز بود فکر کنم مشکلات ایجاد کرد. حالا اون پایینش دیگه مهم نیست که با چی توییتشون رو زدن. بزن جلوی صورت همین یارو واقعا بهترین جای الان اینو گذاشتی. آره بچه ها این قیافه شونو یه جوری میذاشت الان ببین نصفمون معلومه نصفمون خیلی قشنگ شد. نصف همه چی هست. آره نصف و نصف. یه چیزی که نشه اینه که برای دیسک کال آف دیوتی نشه که از PS4 میتونید آپگرید بکنید به PS5 با $10 که اینو دقیقا نگفته چه مدلیه ولی شما اگه دیسک PS4 رو احتمالاً بذارید توی PS4 سونی بفهمه که اوکی این بازی رو شما رو PS4 دارید یه آپگرید $10 تو استور براتون میذاره که PS5 رو احتمالاً دیجیتالی اون وقت دانلود بکنی. آره فیزیکال دیسک ایکس باکس وان اصلا آپگرید نمیشه به سیریز ایکس. نسخه PS5 هم که $70 نسبت به ایکس باکس وان و ایکس باکس وان و PS4 که $60 PS5 $70 و فقط نسخه PS5 حتی نسخه استانداردش. فیزیکال دیسک سیریز X هم ایکس باکس وان توش هست. یعنی این دیسک سیریز X رو تو بخری دیسکو بذاری تو ایکس باکس وان هم کار میده. یعنی اینجا چه چیزی هست اینه که اصلا ایکس باکس وان رو نگیر مگر اینکه بخوای ارزون تر بگیری. چون ایکس باکس وان رو ایکس باکس سیریز X رو ایکس باکس وان هم کار میکنه. مگر اینکه میگم بخوای $10 ارزون تر بگیری چون ایکس باکس وان $60. و خب این چی رو نشون میده؟ اینو نشون میده چون مایکروسافت داره میگه که آقا شما این اسمارت دلیوری هست شما پول نگیرید برای آپگرید. سونی اونور داره میگه نه پول بگیرید برای آپگرید مجانی ندید پول بگیرید. آره اینا مجبور شدن یه همچین سیستمی را بندازن که حرکت سونیه دیگه. الان فن بویاش هم میرزن میگن که چی حق با سونی. نه حق با هیچ کس نیست. اینجا هم میگم از یه جورایی اکتیویژن هم داره از آب گلالود ماهی میگیره. حق با هیچ کس نیست این وسط. فقط مایکروسافت یه خورده فلکسیبل تر اینجا یه چیزی داره. یه دیدی داره. سونی هم یه دید دیگه داره و حالا تازه اینو که میبینی
اینو که میبینی تازه میفهمی که اون کنترل آلتیمیت ادیشنه چقدر بهتر از اینه. تازه که آلتیمیت ادیشن رو تو رو PS4 هم میگیری و رو PS5 هم برات میاد همینطوری برای کنترل، که اونا این چه راه ساده ای رو حداقل تونستن انتخاب بکنن تا اینکه اکتیویژن این مدلی. ولی خب میام اینا فقط برای فیزیکال، دیجیتال احتمالاً ماجراش احتمالاً اصلا فری آپگرید باشه دیجیتال کلا. هنوز نگفتن ولی نباشه اصلا خنده داره به نظرم. ولی خب چه هفته‌ای میشه اون هفته دوم نوامبر خیلی و کاملا مشخصی که کنسولا تو اون هفته دوم سوم نوامبر میان بیرون، چون در عرض مثلا 7-8 روز تو کال آف دیوتی بلک آپس کولد وار رو میاد، سخت 6 تا کلمه است خیلی. بعد اساسین اسکرید والهالا میاد، بعد چیزم میاد دیگه، سایبرپانک 2077 چیزم میاد دیگه، واچ داگز هم کی میاد؟ واچ داگز اکتبر میاد. ولی به هر حال اینا که گفتم اینا به فاصله 7 روز از هم دیگه میاد. یا خدا یعنی مثلا ببین کال آف دیوتی تو بری کال آف دیوتی رو تو بری مثلا ریلیزاشو ببینی، به فاصله یه هفته این ور اون ور هیچ کس اصلا سنگشو نداره بخواد بازی ریلیز بکنه. آره دقیقاً. یا مثلا خود اساسین اسکرید، حالا مخصوصا سایبرپانک، یعنی اینا وقتی دارن به فاصله اینقدر نزدیک میان خیلی عجیب غریبه. آره ولی حالا اینم بگم خالی از لطف نیست، این همه چیزو گفتیم. سونی هم برای PS5 فعلا یه صفحه‌ای رو گذاشته که ما روی سایت هم میذاریمش حتما. من امروز میخواستم بذارم وقت نشد ولی حتما اضافه میکنم و از دکستاپ.net بعدا میتونید ببینید. یه لینکی فعلا گذاشته که فقط PSN آیدی تو وارد میکنی، 2 بار باید بزنی کانفرمش کنی و همین کافیه. و این هم البته لیمیت هست و محدوده برای پیش خرید کردن، ولی هنوز نه تاریخ و نه قیمت هیچی مشخص نیست. حالا اون چیزایی که لیک شده یا حالا فروشگاه میگن هنوز نمیشه بهش استناد کرد. خود سونی هنوز هیچی نگفت. اینو سونی گفته هی به ترتیب به مرور. البته اینو میگم اگه ثبت نام بکنید از خود سونی باید بگیرید که معلوم نیست که اصلا کجا رو شیپ بخوام بکنن یا کی بخوام تحویل بدن. آره اینا هم. ولی خب خودش مدلی که گفته رفته ما اینو پری اوردر رو برای همه باز میکنیم، یعنی شاید همه از همون روز اول نتونن پری اوردر بکنن PS5 و از طریق سایت سونی حداقل، یعنی سایتش که میتره که قطعا وقتی بیاد دیگه. آره ولی اصلا بعید میدونم کسی بخواد از سایت خود سونی بگیره. اینقدر جا هست که بخوای پری اوردر بکنی که. تو از کجا میخری خودت؟ من پری اوردر قاعدتا شاید نکنم همون لحظه ای که بیاد، باید ببینیم اول چه اتفاقی میفته. ولی در کل از کجا میگیری؟ از مغازه سر کوچه احتمالاً. یعنی از مثلا آمازون اینا نمیگیری نه؟ شاید مغازه سر کوچه رو ولی خوب اومدی. آخه دیر میارن، دیر نمیارن. نه اینجا زود میارن. اگه زود بیارن که خوبه. به نظرم به صرفه تر و سریعتر. یادم نمیاد ولی زود میارن. یارو رنگ و روش هم پریده مثل که نخوابیده بود. البته الان تو آمریکا فکر کنم 7-8 صبح. البته این یارو منم بعد از این کشایی که انداخته منم برای موام بندازم با این وضع موهایی که داره من. این چه بازیه خیلی واقعا گرایانه است و نوشته اینگه فوتج. چه بازی هست؟ این همون چیز دیگه، پنزر دراگون ریمیک اگه شد. نه این جوراسیک پارکه. این که اصلا نه خب رو پیسی هم هست. فکر کنم ولی یه مقداری بیشتر بر ما میاد. نه میدونم کلن بکنم زیادتره ما باشه صحبت میکنی. ما که من حرفی زدم که میگفتی زیادش کن، ولی خودت شروع کردی رفتی بالا منبر. یه جوری باید بذاری حدودا روی 25 20 اینا رو 20 بذاری بعد تموم میشه دیگه. نه دیگه 20 منظورم منفی 20. بیا حدودا خوبه همینجا خوبه اوکیه.
آره آره ولی خیلی تمیز بود گرافیک این. پری پرچیس فور نینتندو سویچ. کی نینتندو سویچ رو بگیریم؟ نه هر موقع میخوای بگیر. هر موقع میخوای بگیریم. یه سری بازی ها رو باش واقعا حال میده. 100%. سوپر ماریو رو تقریبا بهترین بازی رو سوپر ماریو آدیسی و زلدا دیگه. ولی موندم چجوری مثلا دومو بخوای رو نینتندو سویچ بگیری. هست نیست؟ چرا فکر کنم ولی دوم اترنال رو نمیدونم دوم ولی اترنال باید باشه. 2016 البته دوم است. اترنال شاید نمیدونم من چک نکنم ولی قرار بود بیاد. یه لحظه دوم اترنال هم اومد. چرا قطع میشه؟ آره حالت اشکال از لگی مایی چیزی داره. Alright I'm going این دیگه in. شخصیت دومه دیگه. دوم گای. آی دوم گای. اوه این چیز جین بود. هورایزن ایلوی بود. تو از کجا میگیری ای کنسوله؟ اگه میگی من نمیدونستم زود میاد اینجا، اگه اینجا زود بیاد همینجا میاد میگیریم. دیگه مثلا بعد یه ماه که نمیاد دیگه. تو هم گفتم هفته شاید طول میارن بکشه دیگه. دیگه. چون اگه بخوای از فکر آمازون هم بگیری یه هفته مخصوصا نه کرونا آمازون هست مثلا طول تو میده. خود آمریکا همون روز برات میاره. آره ولی اینجا چون کرونا هم هست طولانی میشه تا بیاد دیگه. حداقل 10 روز طول میکشه. اینم جف گیلی فکر کنم یه شروع شد. آره دیگه فکر کنم تایمه اونجا بود که تصویر منه میخواه باید تصویر میتونیم عوض کنیم مطمئن بشیم. آره فال گای سیزن 2 هم رسی گفته بودن نشون میدن. آره. ببینیم چیه چون دیگه من که واقعا سیزن یک دیگه خسته شدم. من فکر کنم گذاشتی کنار دیگه نه؟ آره منم دیگه بازی نکردم. This show is nothing without them or my production team, and doing a show at this scale safely is not easy, especially when all of you at home have some pretty insane مودای خوب ای اضافه بکنن نه دوباره مثلا 10 تا رئیس دیگه. و مخصوصا این تیمیه رو اگه یه کاری نکرده باشن که چه ست عجیب غریبی این. هم زیرش زیر و مانیتور رو و همه جا دیوارا و ست والی 360 درجه فقط نکردم اون سقف هم یه باره کال تو کال شد. پیریزا رو داری یا نه؟ پشتش این حاجی سازنده کال آف دیوتی ریون بود. And it's really something that we know would feel relevant to today and also uniquely Black Ops. Well, you start playing with Black Ops, everyone wants to know characters. We saw yesterday in the reveal trailers, some familiar faces. So, Woods, Mason, break it down. How does this fit into the Black Ops canon? You said it's a direct sequel, so are we going to see a lot of familiar faces? یه لحظه یارو گیر فکر کنم باشن زنده است الان. کجا میشه فهمید؟ اینجوری نمیشه فهمید. چقدر اون شبیه جول بود. یه ادامه بلک آپس یکه. pushing the storytelling in kind of a new direction with some branches and some options about how you play through the campaign. Can you maybe walk us through که حق انتخابم داری. آره منم خوندم. Yeah, one of the driving forces from early in development. که البته بلک آپس یک و دو هم داشتن. من یه سری بازی نکردم. Anything we can do to give the player a little more ownership over their experience. So that starts with allowing the player to create their own character for the Cold War campaign. اینم گفته بود که میتونی کاراکتری که تو بازی هست رو میتونی کاستومایز کنی. From there we همونو take داره some of our میگه. missions and infuse
optional objectives, multiple paths, and some player choice moments inside some of those missions. And it was fun to find that balance between the hard driving Call of Duty action and these more non-linear experiences inside some of the missions. So with choice comes the player wanting to feel that impact. So some of those choices earlier in the game and some towards the end will actually shape the ending of the narrative of the campaign. All right, so multiple endings to this game. Yeah, absolutely, absolutely. نه گفت چند تا پایان داره گفت یعنی گفت چند تا پایان داره این بازی گفت آره. اینو من خیلی دوست دارم که بازی چند تا پایان داشته باشه. واقعا خیلی جذاب میشه. قبول داری؟ چیزی که خودت داری میری جلو، تصمیمات خودت. در هر حال تصمیمات من خودت. هیوی رین رو بازی کردم که 20 تا پایان داره. سوناش مفت نمیاد. نه منظورم اینه که رو تصمیماتی که خودت میگیری خیلی برات جذاب تره که بازی تموم بشه. اوه سریع بریم تو Call of Duty. آماده داغی یا نه؟ Detailed information from the Manhattan Project was stolen from Los Alamos by the Russian spy known as Perseus. 1968, Vietnam War. Viet Cong soldiers orchestrated by Perseus attempted to steal an American-made nuclear bomb from a U.S. firebase. 5 days ago, while on a mission, we acquired intel that Perseus is in play again and planning an attack on the West. Perseus, the CIA's analysts consider him to be the single largest threat to the free world. Mr. Hudson, we're all aware of Perseus. We're also aware he's more myth than fact. I mean, personally, I think he's nothing more than the Russian boogeyman. General Haig, allow me to introduce the man best suited to respond to that. CIA clandestine special officer Russell Adler. He's one of the few people who even come close to capturing Perseus. Mr. Adler, why should we take this Perseus threat seriously? You don't have to, sir. Yeah, then a lot of innocent people are gonna die. Why do you say that? Sir. Every time Perseus has come into play, it's shifted the balance of the Cold War. After 13 years of silence, if he's active, something big is gonna happen. Something that will affect the free world. Oh. Mr. President. Sir. Mr. President. Mr. President, this is Jason Hudson and Russell Adler. I know their names. Who do you think approved their last mission? Is the threat real? Yes, sir, we believe it is. Can you stop Perseus? We can, sir. Sir, their requests are highly irregular. Most اینو likely نمیتونستم illegal if the press gets موشن hold. کپچر کنم. You know who we are? Every mission we go on is illegal. Sergeant Woods, plausible deniability is the backbone of our work. Al, we're talking about preventing an attack on the free men and women of the world. Give Mr. Adler whatever he wants. Gentlemen, you've been given an important task. Protecting our very way of life from a great evil. There is no higher duty. There is no higher honor. And while few people will know of your struggles, rest assured, the entire free world will benefit. I know you won't fail us. World Premiere. Tonight we have some new game یه لحظه announcements for you خودش هم guys as هنگ well, کرد. including this one, a جفتی new بلشیم. next-gen narrative action adventure game from Reflector Entertainment in Montreal. It's called Unknown 9. The game tells the story of Haruna, a woman raised on the streets of India, by visions of her own death. Haruna struggles to understand her mysterious innate abilities to manipulate the unseen. Check out this first look. Call of Duty چرا گیم پلی ازش نشون ندادن دوباره؟
همین بود. شاید هم نشون بدم بازی تموم شد دیگه. فکر نمی‌کنم دیگه نشون بدم. ولی باز خوبه که همه اول نشون دادم مثل ایکس باکس یادته میگفتم والهالا میخوام نشون بدیم آخرش هم نشون نداد. نشون دادن ولی گیم پلی نبود. بهتر بود نشون نمیدادن. آره. What؟ خوش اومدی به این ور میلا. اون دنیاست بکنم نه برزخی جاییه. دنیای سینت روه. شاید یه خورده روی این موزیک حرف بزن بلکه کپی رایت نشه. من احساس کنم که بعدا آخرش میخوریم. آره این کپی رایت رو میزنه. ولی آهنگ قشنگی که دم بخون خودت. ها دیگه عمرن الان کپی رایت بزنه. الان احتمالا شاید به جای ابی بگیره کپی رایت بزنه. دیگه خیلی چه شبیه. خیلی شبیه. این الان آخه کی چی میفهمه از این بود؟ چیه واقعا؟ انگار مثلا توی چیز بود دیگه، توی مراکشی جایی میخورد. حالا هر جا نه آخه اصلا این مثلا چه چیزیه به تو میرسون؟ به به من خیلی چیزا فهمیدم از اون. تو باهوشی، من متاسفانه دیر میگیرم. خب DLC دوم اترنال رو ببینیم چه خبره توش. The Ancient Gods Part 1 یعنی پارت 2 هم هست. به نظر DLC شو بگیرم یا نه؟ ببینیم اول. بگیر کلا. اوه این اسلحه جدید بود. اون حرکتی زد از وسط نیست شد. یوزا اینمی جدید هم هست اینا. نه اینه بود. این بود. آره این جزو مراحل آخر بود. این کی؟ این هم که آره زدنش این. ولی مثل که برگشته. ولی لوکیشن جدیده نه؟ لوکیشن و این هم که نه این جدید بود یارو. اون یه شکل دیگه بود که من کشتمش به عنوان چیز آخر دیگه، باس فایت آخر. اوه اینا خیلی رو اعصابم. بعد هیچ وقت دوتا نمیمد، الان اینجا دیگه دوتا 20 اکتبر. سری کات وی کردم. شات بالی. این کل چیزشو پرده سبز کرد. سبز نیست، زرده ها. مانیتوره کلا. مانیتوره آخه. آره مانیتور پرده سبز چی؟ گفتم شاید مانیتور نباشه. نه اصلا سایه‌اش افتاده بود روی دیوار. یا مانیتور یا پروژکتور، ولی پروژکتور نیست، اون مانیتور. مانیتور باید باشه با این کیفیت. این کیه؟ نه قیافش خیلی آشناست. بایوره. چون اینگاه نزد دراگن ایج. بله نه یس. من فکر کردم بازی این. خودتو داشتی آماده میکردی اشتباه کردی. بایوور خودتو نشون بده. بایوور ماس افکت داره. سازنده ماس افکت، سازنده دراگن ایج، گیم پلی دیزاینر. وو دیدی چی کار میکرد؟ چی کار داشت میکرد؟ داشت نقاشی میکشی؟ نه نقاشی که نبود.
من خیلی دیزاینر خوبیم. یه شاتی بود میس کردی ندیدی؟ از یارو گرفته بودن. این درگن ایجه دیگه. این درگن ایج 4. دیگه اصلا گفت اسمشو نمیدونم چرا. نویسنده بیا نشون بده این چی پختی چی کار کردی. اوکی استارت کردیم. اوریجینال گیم. اوریجینال این کوها اوریجیناله. این یارو اوریجینال. آره این که اورجیناله. این نقاشی اون باد بزنه. کاپیه. موهای این اوریجیناله. خیلی واقعا جدیدا همه میرن این مدل میزنن. من میخوام برم بزنم چه شکلی میشه. عینکش برد. این یارو ولی انگار اوریجینال نیست. خیلی اوریجینال نمیخورد. زیر پل اومدیم ما. چرا باید بیاد اینجا بشینه مثلا حرف بزنه در مورد شاید اجارهشو نداده بوده دیگه. خوب چیکار کنم من که نتام اینجا بشم قضاوت کنم. چرا گوشش اینجا؟ ببین صداشو من داشتم این مقاله میخوندم راجع سختی کار از خونه. رو صدا ضبط میکرد بفرسته. حالا باز خوبه این از خونه. اونایی که مثلا یه سری بازی ها رو من میبینم انگار تو خیابون یارو پر کرده فرستاده. ببین بیداری های سوزان. آره دیگه خیلی دیگه هایپشو دارم میبرم بالا که ما دیگه یعنی ما خیلی داریم زحمت میکشیم به یعنی دارم ما رو شاتداون نکنه. اگه اینو خیلی فروش نکرد چی؟ به EA دارن میگن ها. آره یعنی ببین چقدر ما زحمت داریم میکشیم فلان. این یارو آوردیم وسط پارک ضبط کنیم. کی میاد؟ همه خونه هاشون رو از دست دادن. آره ما همه خونه ها رو از دست دادیم. این بازی من اومدم کنار پل. ولی تریلر والیه به نظرم. تو این تریلرایی که دیولاپر حرف میزنن تریلری باحالی بود. باحال. آره چون معمولا نمیخواید خیلی دیولاپر حرف بزنه و اینکه حرف باحالی بخواد بزنه. اسپیشل جالب. اینم جذاب بود. یارو خودش هم جف کیلی. این کی؟ هلو فاطیما. این گیر کرد. اومد یواش اومد. یارو بازیگر بک تو دی فیوچره. بازیگر سینماست. سرجن سیمولیتر 2 آره راستی دیشب فکر کنم لانچ شد. همون بازی چیزایی میگی دیگه پزشکی ها. روی اپیک دیدمش. چی گفت؟ نمیدونم ارزش تجربه داره یا نه. گفتی دیدمش گفتم شاید یه چیزی بهت گفتی. بهش میخوره باحال باشه ولی نه خیلی. یکیش خیلی باحاله. من 2 رو که دیگه نگاه نکردم ولی تکش باحال. طنز دیگه حالا چیز واقعی که عمل جراحی انجام نمیدید. آره ولی من یه سری تریلرام دیدم خیلی باحال خنده‌دار بود. برای من صداقت و بس
ماله اونه. اینو میخوای بذار بالا. خوب شد؟ تصویرم آخه قد میشه. پس مشکل از خودشه. با اون یارو اکلا کوآپش هم خیلی جالب. که من این تریلر خیلی حال نمیکنم. استریمر میگنن وسط. نه ولی در کل کوآپش خیلی باحاله به نظر. اوه نان اپیک استور. یکم صدا رو برای مراسم زیاد کن. I don't think anyone probably saw coming. Check this out. قیافه یارو. اگه فیلم باشه من حاضرم ببینم. همین 3 ثانیه. از همون 3 ثانیه. صدای مراسم رو زیادتر کردیم. اگر باز کم بود بگید. این به نظر چی رو میخواد نشون بده که داره اینو نشون میده؟ نمیدونم والله. نمیدونم، من دارم نگاه میکنم بس کرد به یه موتور برق ها؟ چون نمیتونم حدس بزنم چه بازیه ده. ولی زامبی داره میریزه بیرون. دد آیلنده یعنی؟ نه با این بازی چیزی که بریج کنستراکتوره، بازی پل سازی. خیلی تریلرش عالی. ولی خب با واکینگ دد بود انگار. کراس اوور واکینگ دد داشت. آره باحال. آره و همه چی هم میاد. PS4, PS4, Xbox. Tonight is just the start of Gamescom 2020. Over the next 3 days, there are more streams from IGN and Webedia with in-depth looks at games, a digital cosplay contest, and some special new shows just for Gamescom. Your portal for all things Gamescom this year is Gamescom Now, which you can check out at gamescom.global. Now, one game you'll hear more about later on IGN's post-show is this one, a return of 2 classic characters that I love. Check this out. چیه؟ Happy Giant. In a world gone strange. یه اسمش آشناس. اسمش خیلی آشناس. چون من تو ویکی داشتم اضافه میکردم یادم اسمه. Happy Giant رو. But even they could use some help. Here, slip on this little beauty for effect. کروات زبون گاه انگار. Hello, miss. Hello. For more info. چشم. همین این بود. همین دیگه گفت که میگه فعلا. The return of Sam and Max. Yes. All right. And now it's time to say hello to my wonderful co-host for ONL from IGN. Please say hello to Sydney Goodman. Thank you, Jeff. What's up, everyone? I'm Sydney Goodman, and I am thrilled to be here. Gamescom is always such a fun event, and throughout the show tonight, I'll be telling you about all the different ways that IGN is involved in this year's festivities. But first, I have an award to announce. The winner of Best Nintendo Switch Game is Little Nightmares 2. Huge congratulations. برای خود IGN is going to be here for all of Gamescom with great shows such as the Gamescom Studio, where you can find me and my co-hosts for all day long games content, interviews, dev talks, and more. Plus, we have Gamescom Awesome Indies, the show with and for indie developers. That premieres Saturday, August 29th at 7 p.m. Central European Time, so be sure to tune in for more announcements and special guests. And now, for our next big world premiere.
Awesome. Thank you so much, Sid. We are so excited to see what's in the Gamescom studio and also awesome indies. And I'm going to be on the Daily Show tomorrow, so looking forward to that. All right, well, on to our next game. In the next World of Warcraft expansion, players will journey World of Warcraft the world of Azeroth to a place where no living soul has set foot before. The Shadowlands, the afterlife of an entire Warcraft universe. The infinite realms of the Shadowlands are watched over by different factions known as covenants, each holding dominion over a different aspect of the afterlife. Depending on how someone lived their mortal life, they may end up as part of one of these covenants when they cross over into the Shadowlands. Today, we're excited to give you a closer look at the noble and pure Kyrian Covenant from the realm of Bastion, who are charged with carrying the souls of the dead into the beyond. So sit back and get ready for the world premiere of Bastion, the first in Blizzard Entertainment's new 4-part series of animated shorts called Enjoy. امروز 27 ماه تا دوم فکر کنم گیمزکام 2 سپتامبر فکر کنم. چیه؟ نه جف کلی هیچی نمیگه. از ورلد آف وارکرافت یا رفت رو این شاید ورلد آف وارکرافت دی. نه After Lives Bastion تو داشتی اینقدر در موردش میگفت اون گفت ورلد آف وارکرافت. Uther. Where am I? Welcome. چرا گرفتتمون خیلی تو شونهاتو گرفته بود انگار قشنگ. آره سرشونه ها رو گرفته. کال آف دیوتی چقدر گرفته بودته؟ این که خیلی اون نشون نمیدی؟ نشون بده. کلن کال آفو نیازی نیست بگیرتم حالا هرچی باشه میرم. There is no evil here. The darkness was sealed within the maw long ago. You're wrong. He destroyed my home. Destroyed my people and my king. He must be punished. You are an aspirant now. He must be punished, ببین واقعا. And purge yourself of this desire for vengeance. What I desire is justice. Tamam برم بیام. Devos. برم انرژیزا رو بردارم بیام. بیا از منم میخوای سر راه بیا. He continues to demand retribution for his death. And this concerns you? Many souls take eons to ascend. Yes, but this one seems broken, Thenios. Unlike any soul I have seen, I have begun to wonder whether he was deemed worthy of Bastion. By mistake. Be careful, Devos. I would not let the Archon hear such a thought. In time, he will forget. Trust our ways. Trust the path. Sound effect. Devos. Nice. Must we train? Until you are ready to ascend. And what is keeping me from ascension? Nothing but the memory of your mortal life. How can I forget when I can still feel his blade? استایل تریلرش باحال. Your soul is wounded. Who did this? تو خالی؟ تو آبی بود. پوشاریه. چیه؟ پوشاریه. ببین از همه جاش نمیده. تو هم یه شمشیر اینقدر فرو میکردن تو شکمت نمیدونم چه عکس العملی نشون هم یه چونه میومدی برای
dark agent runs free on a mortal world with the power of the Maw itself in hand. Our realm is imperiled. اوکی من خود تیزرها رو کوتاه‌تر بذاری زده. آره دیگه کلا داره چی بگم بعد آن 9 کلا 20 ثانیه فکر کنم بود. آره خود بیشتر زوم نشونه. فکر کنم آن 9 هرچی آماده داشتن همونقدر نشون دادن. The time of your ascension has come. I thought I was not ready. Do you wish to see him punished? I do. Then prepare yourself. اوه بالا به پرواز داره در میاد. The moment he falls, we will claim him. البته خب ورلد آف وارکرافت اینقدر هم باید طولانی باشه. 600 سال. I see. Only darkness. دسته داره میره تو چشم. کال آف دیوتی نشون دادن نه؟ آره زود گذشت. آره یه تیکه فقط نشون دادن. آره من فکر می‌کردم گیم پلی حداقل سینگل پلی رو نشون بدن. البته نمیدونم تو زودم نیست چون این دفعه خیلی دیر انانس کردن به نظر. اصلا زود نیستن. اصلا زود الان انانس شده بود در یک سال غیر از کرونایی. بعد تازه بیاد آگوست بگه بعد دنیای موازی. Not vengeance. Justice. الان چی مونده دیگه؟ دوم هم که نشون دادن. از آن استار وارز خیلی داره این حماسی میشه دیگه. من خودی کم میکنم. ورلد آف وارکرافت شادولندز. یکی استار وارز مونده یا حالا یکی دیگه هم بکنم. فال گایز هم نشون ندادم. بسچن میکنه. آره دیگه برو سراغ بقیه چه خبر. بسچن خیلی بهتر از این بود. 27 آگوست احتمالا برای اول 27 اکتبر. اگه حس کردی که آره 27 اکتبر اگه حس کردی که کم بود اون تیزر ورلد آف وارکرافت حالا ببین ادامه‌شو. من واقعا احساس کردم خیلی کم. نه من این حس رو نداشتم. آره خود گیم پلی حداقل نشون بدم. بفهمه چرا من از این گیم پلی هم چی نمیفهمم. ورلد آف وارکرافت بالاخره داره یه پشت داری کلیک میزنی هی کلیک میکنی. کلیک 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 کلیک. ببین میشه این. فقط همین ضربه دسته کافی بود تا اسم بازی میده. October 27th, it is official, and we have so much more opening night live still to go for you. Ratchet and Clank, PlayStation 5, much more. Stay tuned. All right, but now it's time for the announcement of a new universe that is coming to gaming for the first time with a project from a Canadian studio. Check this out. بگیرش. داره خیلی اشکال از ماه یا؟ نه از خودش باشه. سری دیفنسیو شدی. نه من سری دیفنسیو میشم مشکل. اوه
یه پاتم بزن میز کلا ستاپو بنداز. نه زدم که هول بدم جلو چیزو. همون بیشتر گیر کردن ها. احساس میکنم. مشکل از کیه به نظرت؟ میخوای یه رفرش بکنی؟ من بعید میدونم مشکل. بگیرش. الان همه چی اونجا به هم میریزه ولی خب لگی تید پروموشن 2021 لگی شد. نمیدونم چرا. مشکل از خودشه، مشکل از چیه؟ چی شد واقعا؟ داره گیر میکنه. نه میخوای از آی جی ان یا کسی داره چون قرض بگیریم خوب میخوای یکم کیفیت چه رو پایین تبین تفاوتی میکنه نه؟ بعید میدونم چون یه مدلیه که انگار خود استریم این مشکل داره. از استریم مثل که کلا مشکل داره. هر جای دیگه بگیریم. آها های که خود رو میخوای سرگرم کن دوستان تا من خودم الان سرگرمم جدی. چرا از خود چیز یعنی مشکل داشت هم 80 بذارش خیلی خنده داره جدی ها. یعنی خود اصلی الان مشکل داره. بله بالاخره درست شد. back in time to the 90s when Neocortex Gamescom was actually testing on Crash and Coco before the events of Crash Bandicoot 1. And they're kind of these devious puzzle rooms that we've made, and they're really hard and they're really awesome. And they're super creative and we can't wait to get people's hands on them. Yeah, no, I got to play a demo a few weeks ago. That was a challenge. So I can't imagine how nefarious حرکتی که زد استریم به دل نگیر. هایپ هم اصلا به دل نگیر. قد مادی نباش. مادی they're an object that they can pick up, and to actually pick them up, they have to reach them in the level without dying. It's kind of our homage to the death routes from the original trilogy. So players have to reach these objects in the level, pick them up, and then once they get them, they'll get access to these unique levels. آقای طرفدار مسی با لباس یوونتوس. How are these fun players to kind of experience, and what do they get to do in them? جدی خیلی جالبه. One of the things that we did was we actually used these as طرفدار مسی ولی با لباس یوونتوس خیلی هستن. اکثر طرفدار یوونتوس هم مسی رو ترجیح میدن. ما رونالدو رو نخواستیم. اصلی برای ما مشکل داشت اومدیم روی یه جای دیگه. تو همسایه بغلی. Because Crash was originally created by Cortex, and so this is a weird point in time that's never really been explored in the games before. Awesome. All right. Well, Crash 4, it's about time. برای ما اینجا مشکل داشت. We cannot wait to check it out in October. Thanks for joining us. علی. Awesome. All right. Well, we will be right back after this for more Gamescom opening night live. چیزه عکس آشنا بود. چی شد؟ میگه چیه؟ به دستینی و وارفریم اونجا چیزه نمیخوره.
پوکه ها رو جمع کن که بعد بری آره تحلیل آخرین مچ باید تحلیل بدی. آره فکر میکنم دبیرستان رد کرده باشه لازم نباشه بیاد پوکه ها رو پس بده. خیلی پوکه رو قشنگش نشون میداد. چیه جدی این بازی؟ ویت گاد آف چیزه ورلد آف وارکرافت. نه دستینی که نیست چون کله هاشون پیداست آدم یعنی هم جدیده. بهش میخوره یه بازی PS5 باشه. انحصاری؟ Outriders ننوشته بود اصلا برای چه پلتفرمایی. نه اصلا ننوشته. احتمالا برای همه. او رد بول هایپرسکیپ زایپرسکیپ الان آلمانی همه دارم میگن. حتی بازی پرطرف‌ترین بازی تو آلمان که یورو تراک سیمولیتره. بازی مورد علاقه منم هست. آره گیر کردیم بالا. برو بیارش پایین. هایپرسکیپ. نه تو واقعا خیلی دراماتیک ریدینگت خیلی خوبه. سواسا. آره این آخر کاکرو ماه میاد فکر کنم. فکرم یه ماه دیگه میاد. آخری سپتامبر اگه اشتباه نکنم. جدیه خیلی باحال. مثلا یه شوت هم میزد 2 ساعت طول میداد بعد تور دروازه. اینم باید بازی عجیب غریبی باشه. اولی تومارو 28 آگوست بوده. Let me get you up to speed. The Underhive's named well. A sprawl of humanity. بازی میسازن برای چی آخه؟ چی وقت میکنه بازی کنه؟ بازی کنه. آوترایدرز چی بود؟ به نظرت جالب بود؟ یعنی نظرت چی بود؟ بعد نبود ولی نمیدونم بعد بالاخره یه کمی بیشتر ازش ببینیم. سواسا چی؟ اونو نه من طرفدارش من نمیدونم چه مدلی بود. یعنی فوتبال بازی میکنی یا نه حالت مثلا استاپ موشن یا چی؟ اینم چی؟ شبیه این بازی دفلوپ هست که دیلی خورد. خیلی دیگه داره بازیات یه سبک میشه. بگو جف کیلی بگو که خود تنوعش زیاد. مستر جف کیلی اگر صدای ما قبلیش سواسا بود. من به نظرم خیلی داری چیز میکنه. خیلی داره تکرار میشه. پاشم برم به نشانه اعتراض من. نه آره میخوای برو نیوکم برای اعتراض. اونجا همه اونجا جمع میشه. من پاشم برم پیرن رونالدو رو بپوشم بیام. فایده نداره. سپتامبر 8 نفهمیدم چی بود اصلا اسمش. Além de realidades virtuais extremamente fidedignas e realistas, eu acho que também se encontra em formas mais expressivas e absurdas, quebrando cada vez mais esses paradigmas de videogame que a gente tem e sendo usado mais do que nunca como uma ferramenta de expressão artística. یه یوتیوبر معروف آلمانی حدس میزنه. نه همه چیزن اینفلوئنسرن. اینو نمیدونم سوبجکت مکدونالد کذا مکدونالد هر روز مکدونالد میخوریم احتمال از قیافش هم پیداست. خیلی خوبه که نمیزنه اینا کی هستن اصلا. یوتیوبره آشپزه کبابی داره در چی الان اینجاست. چون آخه اونقدر معروف نیستن آدم بخواد مثلا اون یارو سیاه‌پوسته رو من یوتیوبر رو میشناسم ولی
ولی بقیه مکدونالد اینا نمیدونم کی بودن. اینا احتمالاً مثلا چه اینفلوئنسرهای آلمانی بودن. آلمانی. So pay attention to this next game. It comes from a team of two in Sweden, Tuxedo Labs. Over the past 3 years, developer Dennis Gustafsson has built his own game engine to realize his vision for a fully destructible game world. What he's building has absolutely blown me away, so I asked Dennis to prepare a special trailer just for tonight. I hope you're equally inspired by the ideas in this next game. Definitely one to watch. فامیلی آلمانی این طولانیه داشت. دنیس فرتونگن ولی یه خورده دیگه طولانی. فقط فامیل فقط مولر. گفت این یارو انجینشو خودش ساخته. انجین بازیشو. برو. من این ویدیو ازش دیده بودم. واد آره این خیلی عجیب غریبه این. آره منم یه ویدیو دیده بودم. من حالا تو خودت برام فرستادی من خودم دیدم. این خیلی باحاله. آره چیز عجیب غریبه این. میگم ماینکرافته ولی آره این خیلی باحاله. یه خورده فرق داره. حالت پیکسلی شد ها؟ آره پیکسلیه کلا. نه قبلش پیکسلی نبود آخه. از دور که میبینی پیدا نیست پیکسلی. احتمالا چند نفره هم هست. احتمالا. نرو تو آتیشه. آره این سیستم خراب شدن ایناش باحاله. و اینکه خب یارو تیر داون. کاش بنویسه حداقل کی میاد که ننوشت. نه این حالا کار داره. Last year at opening night live we announced Little Nightmares 2 to the world. Well, the team at Tarsier Studios hasn't shown anything since, but that changes right now. Here is a first look at the gameplay of Little Nightmares 2, which is coming next February, with more to come throughout the week at Gamescom, including a live demo on Gamescom Studio tomorrow. سایه‌هاشون حتی بود آخه 2021 11 فوریه 2021 بله؟ به وات WWE دمت گرم کارش درسته یاری خدا وکیلی باید هم بخندیم فن بازیگری WWE همچون خیلی عالی هم نیست رو بردنش اونجا یه فیک تر از این نمیتونه هیجان بشه خیلی داغونه ولی خب باحاله این تاجر خودش به نظرت واقعی گذاشته رو سرش من حسم اینه که خیلی مصنوعی می‌خوره واقعا تاج زیاده اونجا پر WWE پر تاج و کمربند نایابی نیست آندرتیکر این مثلا این بازی به نظرم خیلی باحال‌تر از مثلا WWE 2K بازی که 2K میسازه اونایی که سیمولیشنه چون این مثلا حالت آره که البته امسال همونا نمیاد دیگه اینم داره 2K میسازه امسال اون نمیاد به جاش این میاد چون اونا واقعا گیم پلیش مزخرفه من یه بار بازی کردم برای 7 پشتت بس برای 7 پشتم بس Hello again. I have even more awards to announce, so let's get right down to it. The winner of Best Action Adventure Game is
واچ داگز همین نیومده بیرون شده به سکشن فاس چیه ها؟ حتی احتمالا نظر سنجیشون میده مثلا بازیایی که قراره بیرون بیان. اینو منم بازی کردم خوب بود به نظر من اینم درسته ها؟ کی نظر رو میده جدی؟ نه من خودم گفتم گفتی ها؟ من کی بودو؟ پارسال بکنم که آپریشن تنگو مثلا نمیم چی هست خیلی تو کامیونیتی ولی بهترین بازی مالتی پلیره اینا رو حتما به ذهن بسپار هدبات Congratulations to all the winners! As I mentioned, IGN will be here for all of Gamescom with great shows and new ways for you to get all your gaming news. Check it out. Gamescom 2020 is the heart of gaming, and you can keep to the beat right here on IGN. We've turned the single biggest show in gaming into 5. Gamescom now is your virtual show. نگفته بودن چقدر مدتشه؟ Gamescom Daily Show, Gamescom's first ever late night talk show, our Gamescom Awesome هر روز هست فکر کنم چند ساعت هست حالا دیگه شو اصلی ندارم مثل اینا داره میگردن دیگه دیلی شو بیست آف شو کوفت شو از قبل هیچی نگفته بودن که مثلا چقدر شو اصلیه سایتش باید رفتید من توی This is a new immersive space combat game from Motive Studios that delivers the ultimate Star Wars pilot fantasy. We've missed those. In Squadrons, you'll suit up and fly for both the New Republic and the Galactic Empire across intense 5v5 multiplayer battles, as well as جنگ ستارگان دیدی یا؟ بله Star Wars Episode 6, جدی؟ Return of the Jedi. Today, we'll get a glimpse at what Squadron's story has to offer by taking a brief look at one of the single-player missions featuring light narration by Motive Team. Let's check it out. We all choose our path. چون من اصلا ندیدم جدی؟ نه ولی خیلی حتی شاید قبل از این ببینم حداقل حالا همینو تجربه کن فیلمو دارم میگم بازیشو تجربه کردی من فیلمو دیدم نه منم دارم راجع فیلم میگم اوه اینجا دوچار شک و شبهه شدیم وسط آره یه چی میساندرستندی میشد آره معمولا چیزی معمولا فنای رونالدو خیلی میساندرستندی What? Galaxy is changing, and you can be a part of it. With the help of brave and daring pilots, this war can end. Make a choice. Fly with the New Republic. Change our galaxy for the better. What? Hi, I'm Suzanne Hanka, narrative producer on Star Wars Squadrons. Susan Hanka Our single-player story is one of daring pilots and deep-seated rivalries. Take Titan Squadron. Hunt down this Starhawk and eliminate it. Gladly, Admiral Sloan. Over the course of the story, you'll fly as two pilots on opposite sides of the war. And like all modes in Star Wars Squadrons, صدای بوم بوم بیو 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 چجوریه؟ در مورد اون نظری ندارم اصل استار وارز همونه بیو بیو Today, we're giving you a glimpse of an early Imperial mission behind enemy lines. One of our spies, Agent Thorne, has discovered vital intelligence on Project Starhawk. تو Star Wars Battlefront to extract her from an orbital outpost above Hosnian Prime. Behind enemy lines, you'll have to eliminate perimeter defenses. The outpost is defenseless. When you've secured the area, تو از بازی‌های کامبت یعنی ایر کامبت تو هوا اینا چجوری حال می‌کنی حال نمی‌کنی reach your Gozanti cruisers and return to the Overseer. So To the jump point. We have Republic corvettes inbound. Ladies, change course and keep Agent Thorne safe. Titan 3, take out those fighters. Understood. I'll handle it.
رو رادار چه خبر هست؟ کیفیت استریم یه مدلی یا بازی کلا یه حالی؟ من رو استریم که همیشه کیفیت میاد پایین، نمیشه رنگا خیلی اصولا تو استریم خیلی بد میشه، پیکسله میشه بیشتره. Hot. From bombing runs at the Nadiri dockyards to setting a trap in the Zavian abyss. The story of these rival squadrons will push the war to the brink. فضا خرطوخره دیگه. خیلی خرطوخره. فضا. اوه. 2 نوامبر. اکتبر. 2 اکتبر. That is not all EA has to share from a galaxy far, far away today. At Star Wars Galaxy Edge, you can enter the world of Batuu, where you can visit Oga's Cantina or jump into the Millennium Falcon on a run to Smuggler's Cove. It was this incredible adventure at Disneyland Resort and Walt Disney World Resort that inspired the Sims latest game pack. Check this out. Okay, DLC Sims has Sims 4. DLC Star Wars برای سیمز 4 ترکیب کرد طبیعتاً What؟ کمباین کرد چی از توش در من این زبون سیمز رو خیلی دوست دارم. زبونشون چی بهش میگن؟ سیملیش؟ هم چیزی میگن امرو چون به زبون واقعی داره حرف نمیزنن دیگه. زبون بی زبونیه. چرنده ها؟ آره جدی هشت دوتا رو ترکیب کرد. آره باحال. من که بازی نمی‌کنم ولی بازی می‌کردم باحال بود. به خاطر همین می‌خوای برو بازی کنی. اصلا اومده این کارو کرده که کسایی که بازی نمی‌کنن رو ترغیب کنه. اوه بپا خود خیلی احساساتی نشو. اوه چجوری شد دیگه؟ ببین بعدش یه اتفاق نمیفته، یه بار این اتفاق میفته. Fall Guys مونده نه؟ There is even more Star Wars to come later in the show. Lego Star Wars The Skywalker Saga is up, and as we move into our second hour, we've got Fall Guys Season 2 still to come, the reveal of that, which I can't wait for you guys to see. And of course, a gameplay demo of Ratchet and Clank Rift Apart for PlayStation 5. But right now, you might remember this next game from Annapurna Interactive from last year's Microsoft E3 event. And today, I'm excited to share a new announcement from the team. This interactive thriller about a man stuck in a time loop is one of this year's most intriguing indie titles. And now, they've added an absolutely all-star cast to the game. Here's a whole new look. چیزی ندارم بدم دیگه. درست بود که درسته. یه باری کرده اسمش اون نبود. اسمش 12 minutes. Close your eyes. بس بیا بالا. I want you to think of a flower. نبستی شرط. نبستم ها. Its contours, its curves. Now I want you to imagine it changing. زاویه moving backward. اوه. هیتمن کراس اوور با هیتمن بود. DLC هیتمنش بود احتمالاً. همه اتفاقاتی هم میفته تو همین 4 دیواری اصطلاح. قطاره چیه؟ نه بیرون انگار هیتمن اومد. شکلات و داره آش. 12 minutes 12 minutes اسم باحالیه. 12 minutes تو لوپ تایمی یه چیز باحالیه این Xbox One Series X. نایس
به نظر رو گیم پس هم میاد. That's going to be a really special indie game. So glad to بیاد announce that here انشالله. on the show. Godfall بازی مورد علاقه PC Godfall. Looter shooter coming to PlayStation 5 این داره and PC from بازی‌های دیگه‌ای که قبلا نشون داده شده رو دوباره داره نشون میده. اگه گفته اگه میس کردید دوباره گادفال بازم اینجا هست. از گادفال فوتیج زیاد هست. می‌بینی انگار آماده است بازی. ای نشون میده. وا این دوباره رفت کار این که نه پس این اصلا مشکل از ماست دیگه. اینم داره این مدلی میشه. چه مشکلی داره آخه؟ مموری لیک داره. شوت. من اون 8 دقیقه‌ای که تو اون استریم بله چی شو؟ We have much more O&L to come. Exclusive looks at Lego Star Wars, The Skywalker Saga, Fall Guys Season 2. Wait until you see what the Mediatonic guys are up to. And so much more. الان دو سه دفعه تاله داره میگه و Heart of Deimos, Warframe's newest expansion was released on PC, لعنت به Xbox, جف PS4, and today it's also on Switch, all platforms. Here's a look at the Heart of Deimos. Expand, explore, tear the veil aside. Warframe. Okay. من دیگه اون لگو استار وارز خیلی برام چیز نیست، خیلی برام هیجان انگیز نیست. فال گایز رو گذاشته فکر کنم آخر دیگه، داره بر همین کش میده. الان 1 ساعت شده دیگه، 1 ساعت و 3 دقیقه شده است. چون اون که پیری چیزش بود هیچی، پیری شوش هیچی. What? Now, the gateway is failing. چه سری باید وارفریم بزنم، اینقدر جالب بزن یه سری بزن. 20 ساعتی گذاشته بودن رو PS4. اگه بخوام برم احتمالا همون سیو ادامه بدم. همون سیو بدم. هورایزن هم رفته بودی ولی ادامه نداری. آه There is one who will hear the heart of Deimos. چیزی که عجیبه وارفریم اینه که حتی DLC یعنی اکسپنشناش هم مجانی. So many people have been rediscovering video games during lockdown, whether it be older people or bored teenagers or I'm a bored teenager. من یه تینیجر بردم. To do something together with their kids, and I think I've given out more advice about video games in 2020 than any other time ever, and as a result it's more یکی بیاد به این یه چیزی بده و یه تمه بر بک‌گراندش. نه یه شکلاتی چیزی بده. آشی چیزی. Nesse momento eu acho que a gente precisa lembrar de mostrar mais empatia, demonstrar mais amor, mais carinho e saber que a gente vai sair dessa juntos. Vai ser difícil, mas isso tudo vai passar. I hope everybody gets healthy and safely through this coronavirus time. Care about other people and wear your masks. Jogos são, na minha opinião pessoal, a forma de arte mais incrível de se expressar. Eles englobam tudo: música, arte, escrita. E você tem a chance de controlar e vivenciar essas experiências você mesmo. É mágico, é maravilhoso. Jogos são por amor. لهستانی نبود بالاخره یه زبان نو شاید اسکاندیناویایی بوده. مودس این انجین فوتج این چیزه لگو استار وارزه اشتباه نکنم. نه لگو نیستم مگه داشته باشی بعدش برای قشنگ یه کپی رایت بزنی. یو وات صدا کن که
داری تمام سعیتو میکنی برای اینکه اوه ببین دیگه عمرن تشخیص بده. ببین عمرن الگوریتم یوتیوب قشنگ به فنا داره. من خودم داشتم به فنا میرفتم. همین انرژیزا میخوری همین. این خیلی شروع شده خود کم سرم رفت. World of Warcraft. اوورراید 2 سوپر مک لیگ. فکر میکنم بالترین چیزی بود که من امروز دیدم کلا از لحاظ کیفیت تریلر. Special crossover announcement coming September. Override 2. اوکی. من همچنین دارم کامنتیت میکنم اینا. آره همینو. بیا کدوم بازی دوست داشتی تا الان بقیه هم بگن. نظرم خیلی تریلر خوب انرژتیک بود، خوب بود. همه یه نظر از اون ورلد وارکرافت خیلی بهتر بود. خیلی واقعا طولانی بود. Next hour روی دو سه تا دیگه هم میگیریم این چیزا. Mafia Definitive Edition launches a comprehensive Stop streaming. Tonight we've got the Original Mafia. The next trailer called A Life of Reward Too Big to Ignore. نگفته بودی در این حده. نگفته بودم پشتی و پتو و بالشت و اینا میمونم بخوابیم پایین. چیه ورزشه با؟ مافیوسو. In this room they're here because they have the only thing that matters to me. The only thing that should matter to any of us. Oh. You know what that is, Tommy? Tommy. They're loyal. That's right. دیگه یکو بازی کردی؟ نه. اصلا دو چی؟ اصلا کلا مافیا رو بازی نکردی؟ چرا البته خیلی سال پیش مافیای دو رو نه دارم اتفاقا سیدیشو هنوز تو ایران دارم ولی سیستمم نمیکشی خیلی باحال که سیستمت نمیکشی یا نمیکشی که ادامه بدم ولی دیالوگا مثلا خیلی باحال‌تر جی تی ای بود به نظرم اینکه مثلا خواستی سوار ماشین بشی یا مثلا دو و مثلا به یارو هم که میزدی میومد برای دعوا که آقا زدی به من و اینا خیلی باحال بود حداقل برای اون موقع ماره این خیلی عجیب غریبه این چون هم دارن یک و هم دو رو دارن ریمیک میکنن بعد هر کدومو که میگیری تو بازیهای دیگه چیز داری مثلا کانتنت داری مثلا اسکین و اسلحه و اونجور چیزا نزده بود که بیاد ها قبلا با تاریخشو گفته بود دیلی خورد آخه نمیدونم چه خبره این سپتامبر من فکر کنم سپتامبره یادم نیست چون تو ویکی زده بود چون من سپتامبر حتما با دیلیش سپتامبره آره چون قرار بود اگه دیلی نخورده بود فکر کنم تا الان اومده بود آره. چون من حتما میرم چی ایپکس؟ وات؟ نایس ایپکس دیگه درسته؟ من از بس بازی نمی کنم ایپکس رو دیگه یادم رفته قیافش بعد Change the future. Baby. خیلی رو دورتون گذاشت. لمینگز گیت اصلا هیچ کدوم نبود. Next spring, get ready to experience memorable moments and non-stop action from all 9 Star Wars films in LEGO Star Wars The Skywalker Saga. The entire series has been reimagined
من موندم خودش این همه موقع تالا وایستاده خسته نشده. فکر کنم قدمشه صندلی میذارم براش. صندلی میذاره. نگرانش بودم. سالی 2 ساعت میخواد سر پا وایسه دیگه. در مورد فالگایز نه فکر کنم دارن کش میدن که همه ببینن اون آخرها بگن. یه 2-3 باری اشاره کرده برای سیزن 2. یه اگه تا الان نشون ندادن دیگه احتمالاً آخر نشون، مگر اینکه از فالگایز من که اگه بخوان یه ساعت دیگه نشون بدم تصویرامونو قطع میکنم اینو ادامه میدم وقتی فالگایز یا یه بازی خوب اومد برمیگردم. حتی رچت اند کلنک خیلی گنده تر از فالگایز، اونو باید آخر سر احتمالا نشون بدم. آره راستی اونم هنوز گنده تر از فالگایز نیست ولی قدیمی تر از. فالگایز به نظرت حقش بود اینقدر بزرگ بشه رکورد بشونه نه؟ آره؟ ولی با اون افتضاحات تیمیش رو اعصابه. آره ولی خب به عنوان بازی بتل رویال واقعا خیلی سرگرم کننده تر. حداقل من خیلی بیشتر پسندیدم بازی. آره ولی به قول تو اونقدرم نه. آره اونو یه مدل بازیه که تو اصلا نمیخوای ببینی، فقط خودت میخوای بازی کنی. یه دقیقه شو میگی آره من بعضی بهتر میتونم بازی کنم. و یه چیز دیگه ای هم که از تو فالگایز شاید حالا نظر منه حماسی شدیم. این میخوای یکم این صداشو کم کن، فکر کنم اصلا صدای ما دیگه نرسه. به نظرم این تیمیه رو که اومده گذاشته ترکیب کرده خواسته که یه حرکت متفاوتی بزنه تو بتل رویال. ولی به نظرم این که فرض کن تو مثلا میخوای فورتنایت بری یا هم هایپر اسکیپ بری، میگه آقا یا سولو برو یا چیز برو دیگه یا تیمی. این اومده هر دو رو با هم گذاشته رو هم و یه جورایی خواسته جذاب بکنه، ولی تیمیا رو به نظر بد پیاده کرد. یعنی حرکتش جذابه ولی آره آخه تیمی که تو نمیتونی کامیونیکیت بکنی نمیتونن هم لول سخت بسازن که حتما بخوای حرف بزنی. آره یه چیزایی باید باشه که لازم نباشه تو کسی بخوای وایس چت بکنی. آره به خاطر همون چیزای خیلی خفنی در نمیاد. از مراسم فکر کنم گفت که تا یه ساعت دیگه انگار در خدمتشون هستیم. next hour. آره حدوداً کسی چیزی پرسیده؟ آره چون من اصلا چتو نمیتونم ببینم. فعلا هستیم اینجوری که مشخصه. لایو چت. مشکل داریم. این آهنگی چرا آشناست؟ آهنگ اساسینز کریدی؟ جدی؟ آره قشنگ ساوندترک بازی عجیب غریبیه. یه حالی هستن باله ولی یه احساسی آدم مثلا نگاه کن الان داره با این struggling out now level up squad red bull. اینجا رد بول نیست، بازیایی برن هست. بازیایی که تا الان گفتن خب یه سریاشی که قبلا دیده بودیم، مثلا یکی که جدید آنون 9 بود. آره یکیش 12 مینت بود. 12 مینتس بود. آره که مال مایکروسافت بود. حالت ادونچره. آره کال آف دیوتی بود. کال آف دیوتی بود. DLC دوم بود. همینو دیگه. استار ورلد آف وارکرافت بود. اکسپنشن جدید ورلد آف وارکرافت. آره خود یه DLC برای سیمز 4 DLC. آره استار وارز برای سیمز.
آره اینا بوده تا الان. و واچ داگز لیژن هم دوباره نشون دادن. نه اون فقط یه تیکه گفتش که یه تیکه فقط نشون دادن. اون آخه همونجوری خیلی رو نشون دادن تیکه. نه اون هم شده و بهترین بازی از اکشن ادونچر. آره IGN/Europe Game ز خوب گفت. چی شد؟ ایج آف امپایر 3 Definitive Edition. اوکی ویندوز 10 گیم پس فور پی سی. اوکی من قاطی میکنم. من اینا رو یه دور به چیزی که اضافه میکنم به ویکی که اضافه میکنم کلا دیگه قاطی میکنم. راستی کسایی که دارید میبینید حتما توی دکستاپ.net بازی‌ها ویکیشون هم هست. حالا این جدیدایی هم که انانس شد رو ما حتما اضافه میکنیم، ولی قبلی ها الان همشون هست. اخباراشون هم تا اونجایی که بشه پوشش میدیم. داره پشت هم دیگه فقط از استراتژی تو این چیزه، این یه جورایی شیر تو شیر داره همینجور نشون میده. چی بود اسمش؟ What؟ The Rising Weekend نشد. Project Cars. جدی خیلی دیگه داره شروع واخ گوش ما رو. This new reboot of Assassin's Creed, so to speak. That was my first time getting into it, and I have put almost 400 hours into Assassin's Creed Odyssey. At the moment, I enjoy to play At the moment, I enjoy. Very funny, easy to learn, but hard. این دیگه آلمانی. آره اسمش هم آلمانی. چی بود اسمش؟ آدولف. چیز؟ یادم اسمش سخت. آدولف مولر. مولر خیلی خوبه واقعا، فامیلی عالیه. برید حتما تحقیق کنید در موردش. من در موردش نمیدونم. در مورد کی؟ مولر. در مورد چیش تحقیق بکنید؟ در مورد معنیش به آلمانی. Up next we have the award for best Microsoft Xbox game and the winner is Tell Me Why. Tell Me Why. بالاخره یه جا اومد. آره اومد. ای گفتی تا بالاخره اومد. Tell Me Why. Tell Me Why. حالا هی بگو شکلات. Thank you very much, Sid. And by the way, congratulations to Dontnod for Tell Me Why, a really important game that is out now that you can play on Xbox and Game Pass. And as we know, there's a lot going on in the world, and that goes beyond the pandemic. Between social conflicts we're seeing in the news and acts of nature, we can see how vulnerable we as people can sometimes be. And now I think it's as important time as ever to remember to come together and support one another. We are a global gaming community. There are millions of people watching tonight, and I know we're all here because we love games and we know that games are good in the world and can bring us together. And I think we've all felt that in 2020. So I think that's really important to remember amongst all the games and trailers. All right, well, one way as a community we can come together to do some good. Gamescom has launched a reforestation project by planting a Gamescom forest together with the community. Gamers worldwide can go to Gamescom.global and donate to plant more trees. So let's plant a forest together. All right, well, now we're going to move on to another game. This one was announced back in May. Chorus is a dark space combat shooter dash now Gamescom to destroy the dark dash that created her. Featuring rich ray-traced 4K 60 FPS environment and next-gen hardware. Here is the first look at gameplay from Chorus. کورس اوکی این بازی ایکس باکس هست حداقل همون که یه حالتایی داشت رویداد ایکس باکس اینساید اگه باشه یه جاهایی یه چیزایی میریخت گفتی چنده شاورمون نه این شباهتی اون نداره
آخه زد کورس دیگه، کورس تو فضا همه رفتن تو فضا. با اینقدر علاقه به فضا دارید استرونیر رو بازی کنید. خیلی شبیه اینه. همه تو فضا هم دنبال جنگن، قبول داری؟ یعنی هیچ ها رو نمیذارن که آدم جنگ نکنه. یا یه جا جنگ کنید وقتی دیگه تو زمین دیگه کال آف دیوتی هست یا باید برید تو فضا دیگه. رو زمین چون کال آف هست دیگه باید برید تو فضا رقابت کنی. فورست رایس از 1 اوکی این همه جا میاد 2021. خیلی خوب این اولین بار تو اون ایکس باکس اینساید معرفی شده بود. آره. How many crowns have you won? ستش خیلی الان که داریم میاد دورتر تازه دارم میفهمم که ستش چقدر عجیب غریبه. خب بچه‌ها کسایی که منتظر بودید انگار دیگه انتظارها به پایان رسید. پنجره رو آره ببندید. Well, soon the Fall Guys experience will evolve with season 2. There's a lot of new stuff coming, and tonight Mediatonic is about to give you an exclusive sneak peek at what's next. Get ready, I think the internet is about to freak out. Here it is, Fall Guys season 2. Nice. بعد یو شات داون میشه چی؟ PS4 رو اینه سیزن 2 که خیلی واقعیه که جو لید دیزاینر نایس باری کرده بهش یا سرجو که گفتم چرا واقعی شدی رو چه حسی به دست میده بالاخره دستتو زدی به این تاج چه حسی به نمیده اوه لیولا رو 2-3 ثانیه خوب بود ولی You'll be dressing your Fall Guy as a medieval hero and competing across brand new rounds inspired by epic quests from the Middle Ages. Traverse giant drawbridges. میدونی من احساس کنم همینجوری هر کی رد میکنه خب میدونی چه جوری میشه اضافه میشه میره جلو یعنی قطع نمیشه هر کی رد کرد مثلا یه تعدادی آن داشت میگفت یه پیش بینی نمیکنم ببخشید ولی بگو دیگه قد شد نه بذار شاید بگی حالا بعدش وقت بسیار که اینجا احتمالا باید اینا رو برداری بذاریم نمیم که این حلقه یا بود که اصلا ولی خب باید پلتفرم بذاری بپری روش خیلی اگه این کار ببین من چیزی که پیش بینی کردم اینه که مثلا فرض کن میگه آقا 45 نفر میتونن رد بشن خب وقتی رد میشن تا 45 نفر که رد میشن پشتش لول 2 خب همین یعنی تو دیگه چیز نمیشی هی ادامه میدی خب قطع نمیشی و خیلی به نظرم جذاب میشه برای نفر اول یعنی کسی که داره میره جلو ولی اگر تیمی باشه که اینجوری نمیشه این چیزی که من میگم ولی اینم باحال خودشون تماسی بگیریم تیمیا خب عجیب میشه گیم موده اصلا باحال نبود حتی نمیدونم این همه اون چیزیه که قرار اضافه بشه یا نه ولی نه همونه فقط یه کمی چیزترش کردن سخت‌تر کردن کمی تو باید پلتفرم سختیش آخه اونقدر چیز نبود آره مشکل لول فارگاه سختیش راحتیش نیست که مثلا سختش بخوره بکنم دنبال چی هستی همونو بگو که من گوشزد اصلا یه مودای دیگه مثلا همون مودا بود نه من گیم دیزاینر که نیستم که خواهم بگم این مودو بذارید یا اون مودو بذارید ولی مثلا ریساش یه خورده پنتر بشه واید بشه آره بعد نه یه مودای دیگه این مدل اصلا باحال نیستن چون الان این دوره همون این مدلی که من گفتم چطور بود اگه این حالتی پیش می اومد
که مثلا تو 5 تا راند پشت هم بریم کم میشه. مثلا تو راند یک رو رد میکنی 45 نفر رد میشن بعد بس 30 تا بشین مثلا 20 مثال. Com certeza jogos multiplayer preenchem completamente a conexão social que eu preciso ter com outras pessoas nesses tempos de isolamento. E é o mais próximo que a gente pode ter de experiências reais. من برمیگردم. من منتظر من باش. I appreciate games a lot more than films, music or whatever. And it's just fine for me to have the time to play with friends or even with family. I've been mostly at home with small children and gaming is the only thing that I get to do for myself anymore. I find it's not only an escape, it's also a way to challenge my brain. Gaming is becoming clearly more important for a lot of people. You know, play is a natural instinct, and from Animal Crossing to The Last of Us Part 2 or Ori, yes, it's definitely an incredible time now to be a gamer, yes. Hey everyone, I'm Vince Hello. Head of Respawn Entertainment. When we set out to create Medal of Honor Above and Beyond, we knew we wanted to bring the series back to its roots. The Medal of Honor franchise is known for its powerful and exciting single-player stories that put the player in the boots of a soldier who was there. It's a series that is grounded in history, which tells emotionally authentic stories. Peter Hirschman, who directed the original Medal of Honor in 1999, is back at the helm of this project. You'll hear more from him in just a bit. Peter and I actually worked together on Medal of Honor Allied Assault in 2002, and I'm really happy he's joined us at Respawn to craft a completely new experience in VR. The team is creating a riveting and emotional journey through World War II like you've never seen or played. It weaves in the personal stories of the veterans and survivors of the war with powerful interviews that help set the stage for what players will experience. It's more than just a game. We could not be more excited to show the world the next look at Medal of Honor Above and Beyond. یه بازیه داشتمش بیارم آره بازگشت مستر کوش خوش اومدی مستر کوش. I know this is the first time some of you will see combat. I know you're scared. Let me be clear with all of you. VR دوست داری بازی کنی یا نه؟ I'm scared too. خیلی حال نمی‌کنم. 100%. اگه جاش بود نمیدونم. منم خیلی دوست دارم. Welcome to France, gentlemen. Welcome. The local resistance cell. ریسپان بدونید که اینا اون مادرن وارفر اصلیه رو اینایی که الان تو ریسپانن اینا ساختن. یعنی اینا کارشون همین. کارشون درسته در دست. Members of the resistance are perhaps the bravest people fighting in this war. But you really should stop. There is no future. کجا گذاشتیم؟ Sorry to interrupt, Lieutenant. خب اینم یه جورایی این بقیه بازیه واقعیت مجازی حرکت رو خیلی دوست داشتم. تو جلو خود بازی میره جلو تو فقط تیر میزنی. من بعید میدونم کنترل حرکت داشته باشی. شاید هم داشته باشی. سخت میشه. سخت میشه و اصلا شاید باعث سرگیجه و اینا بشه. Somehow this motley crew has been tasked with saving civilization. ایپکس هم برای این هست. این سرشون واقعا شلوغه. تیمی که ایپکس رو اوکی کرده کوچیک‌تر از این. یه تیم کوچیکیه توی ریسپان ولی بازم بکن بازی بتل رویال هم داری باید حواست به اون باشه.
Thank you so much, Vince. That looks incredible. What? And now we're here with Respawn Entertainment's Peter Hirsch, Game Director on Medal of Honor Above and Beyond, to talk more about their new VR experience. Peter, I gotta say, the trailer really grabbed me. Such an incredible story. Tell us a bit about this single-player experience. What can we expect? Well, Jeff, thank you for having us on the show. I'm representing a whole team back at Respawn that's been working really hard on this, and it's so exciting to premiere the trailer with you. Metal going back to its roots was always about putting the player in the boots of a soldier fighting in World War II. And with VR, we're able to do that in almost a literal way. It's definitely the most immersive experience, most immersive combat experience I've ever been able to work on. And the story follows you as a player being recruited into the Office of Strategic Services, commonly known as the OSS. And their mission was sabotage, espionage, search and rescue, everything in between. You name it, they did it. And they're known by a different set of initials now, the CIA. But during World War II, they sent operatives all over Europe, deep behind enemy lines. And that allows us to tell a story where you get to go to these places and locations and participate in events that really helped shape the outcome of the war. One of the things I love about the trailer is you can tell there's a lot of interactivity in the environment, emergent gameplay. You got the piano and other things in there. Tell us a bit about how you're using that to tell the story. It seems like it's all kind of through a first-person perspective, but there are some story sequences. How do you tell the story? Oh, well, we shot over 120 pages of narrative, which is more than some feature films. We had a huge international cast of phenomenal actors. And it was fantastic. And the story follows a classic three-act structure. Act 1 is working with the French resistance, getting ready for the invasion. Act 2 is D-Day itself and the fight to get to Berlin. And then the third act is dealing with the Nazi secret weapon program, which involved things like the 262 jet and V2 rocket and things که مشخصه بازم هست حداقل فکر کنم 30 دقیقه دیگه رو باشه. So you get to go on this journey, this story. And the story is shot all from your perspective because it's VR. Your head is the camera. We don't have به نظرت سونی میاد آخرش و everything revolves around your perspective. So you experience this story completely مثلا in by first the person way as if you are there. by the So way it creates a much more intimate and emotional connection with the characters and the things going on around you. اون جایی که جاش بود نه One of our animators stood in for چند درصد احتمال میدی throughout the 3 weeks that we were on stage. دقیقاً And all the actors are always reacting and talking جدی to you ممکنه directly. به نظر تو؟ A powerful thing. It's all about ولی کی میخوان بگن جدی؟ الان داریم وارد سپتامبر میشیم. خود نوامبر. ولی من فکر نمی کنم زیر $500 باشه. با این کانفیگ. There's so much there to experience. It looks استریم شب خیلی چیز میکنه خیلی ریپ میزنه paying tribute to everyone that was involved in the war. I wanted to ask you also about multiplayer, which is something that Respawn is really known for, and you've had a great single player experience, but I hear you might be doing an MP too? صد خوبه well, yeah, I mean, the thing about VR is that, I مشکل داره فکر کنم داره میخوای دوباره سویچ کنیم رو هم قبلی the hardest ones is leaning. And in VR, you know how you duck, you just duck. And how you lean in VR, you just lean. And so the ability to lean around the corners, kind of peek around the corner and see where the bad guy is just, it heightens the tension so much. It makes it feel all the more real. And when you put that into a multiplayer experience, it just raises it to a whole nother level. So we are shipping, in addition to the campaign, we are shipping a full suite of VR modes, including a few that you can only do in VR, and we're really excited about. VR. Wow, well, definitely a full-blown VR experience. I gotta say, I'm really excited to put the headset on and try this, and it's coming out later this year, right?
coming out holiday, so yeah, fasten your seatbelts. We are so excited to bring it to players. We've been working on it a long time, like you mentioned. It's a passion project for. خیلی داره ذوق میکنه او اینقدر طرفداری نکنه اون ذوق نکنه که ذوق بکنه دیگه to a whole new generation is one of the most exciting things we've been involved with. Awesome. Thank you so much, Peter. Opening Night Live will be right back. And in the meantime, here's a look at a new game that is launching tonight. Tonight? چیه امشب tonight? The world was broken. The last campfire? By the magic the vow keepers said they would protect us. نه اون امروز میاد آخه. Spellstorms still rage across بهش میخورم باشه. نه اون اولش آره ولی الان دیگه نه. همین الان مثلا نشون داد میتونی بدی استیم بگی. شاید هم اصلا برای پیسی نباشه. Launching tonight چیه؟ از اون تریلرهای نابه قشنگ دوباره. But I am a battle mage. I am a battle mage. آخ. I have broken my vow. چرا هیچ آیدیایی ندارم. And now I fight to break free. جدی نایده بودی چی در موردش. یعنی با من تیکم افکت جالبی داشت. دیدی موزیکش شد؟ آره Die دوچلند میگه یو زدی کار آلمانی رو میخوای مثل این که دوچلند اینزواین Gamescom I loves games احتمالا هم میشه یعنی مشته Spell break که ایش لیبه مثلا Launching September free September 1st و چجوری گفت این تونای play for free September free How to keep up with your avatar Red Bull Game Pass Microsoft Sea of Thieves Game Pass شلوغه خیلی شلوغه منم اصلا نرسیدم چکش No Man's Sky Yakuza Destiny Final Fantasy Nier Microsoft Flight Over 100 games for PC نه دیگه من دیگه حوصله ندارم بگم فقط یادتون باشه که بیچاره ای برای گرفتنش نه بعدم بیچاره نباشم چرا دیگه چرا نباشم شاید ته اونایی که ایکس باکس دارن نه از ایران خیلی راحت تره احتمالا گرفتنش رو پی سی منظورم اوورکوکت 2 دیجی داشتی میکردی این مدلی یا نه؟ آره آهنگش هایپ داره نه استریمینگ بود آیفون هم نیست نه گوشی های اندروید استرونیر هم نشون داده هست روش استرونیر حیف من اگه میدونستم تو تگیم پس
آره ولی نمیتونی چیزی با کسی که استیم داری که نمیتونی بازی بکنی. ده آره چیزش همونه که نمیشه. چه وضعشه با So many great games in Xbox Game Pass, and many of tonight's games are in it as well. Every year at Gamescom, we like to highlight some incredible games made in Germany. And tonight, we have a special announcement about one of the most legendary German games of all time, created by Factor 5. Enjoy. Anyway, ما داریم دیگه. 最初とにかく音楽を聴いた時に曲が素晴らしいだけじゃなくて 40 ساعت اسرونیر من بازی کردم 40 ساعت چیزی نیست برای اسرونیر اتفاق این میگفتی مثلا دوم 40 ساعت رفتی میگفتم اوکی مشکلی هست دوم هم دوبار بریم 40 ساعت タリカンのコレクションが出るってことをとても嬉しく思っているし、これはまた当時みたいに見せていただきたいなと思っています。 چه زبونی داره صحبت؟ ژاپنی؟ ژاپن مگامنه مگامن سن خدا داره نگاش نکن من نظرم اینه که جدیه دوتا بالش چیزی بیاریم این بازی ها Welcome back to Turrican. In June, Bungie revealed a new era of Destiny 2 that starts on November 10th with Beyond Light. For the first time ever, Guardians will add a new elemental power to their arsenal, the dark power of Stasis. With Stasis, players will take on the powers of darkness to control and dominate the battle. Here is an all-new look at Stasis from Destiny 2 Beyond Light. Destiny 2 Beyond Light 10 نوامبر، یعنی اینم سه روز قبل از کال آف دیوتی میاد. چه فکری کردن جدی اینا؟ دیگه خواد باشه دیگه. واقعا خیلی یه جورایی خریت به نظر طرف مثلا کالاف میاد دیگه میچسبه به کالاف، یا قبلش بده یا بعدش. این داره قبلش میده. 3 روز آخه فایده نداره به نظر. منظورم یک ماه قبل یا یک ماه خودت اگه بودی میزدی که با روز کالاف گفتی من میزنم. نه اون بازی مثلا خیلی ایندی کوچیک این که مثلا یارو میاد ببینه هم موقع جدی میگم آخه منطقی نیست. نظرت کدوماشون از بقیه میزنه کنار بقیه رو؟ کالاف میزنه بابا، کالاف آشغال هم بده بیرون میزنه. جالب. همه فریز میشن، پشت هم دارن فریز میشن. آره اکسپنشن آخرشون هم خوب بود، تو حالت فریز داشت میدوید ها. اوه کلا خیلی انگار فرق کرده با اون دستینی که من دیدم. آره بعد ایونت های کریسمس شو ببینی کلن دیگه اون چیزی پیری اوردر ناو باش چیز کرده بودی کلن فرق. بیا ببین یه چیزی هم روش انگار این کلود داشت. قانون اضافه بود احتمالاً. بله کانگراچولیشن. نه برای چی بود؟ نفهمیدم. ولی خب تبریک. همینجوری کلا تبریک. از طرف میلاد تبریک میگم.
واقعا چیزی ندارم بگم. چرا چی؟ الان برای چی تبریک من رو آهنگه آخه توی تیری هم چیز میکنن دیگه، توی تیری هم جایزه میدن، مثلا بازی ها رو میبینن بعد کل مثلا صاحبای ای تیری قول معروف برگزار کننده ها جایزه میدن بهشون، یا این بود بهترین بازی مالتی پلیر، این بود بهترین بازی اکشن، این بود بهترین بازی ایندی. چی بگم؟ بیا فکر کنم The power of PlayStation 5. وو منتظرش بودی نه؟ با این هایپی که تو نشون دادی من گفتم میخوای خب پاشیم دیگه این مدلی بریم جلو که خب من ولو میشم دیگه داشت میخوابون ما رو دیگه با اوضاعش. با چی بود؟ صداش میخوای کمی ببر بالا دیگه. نه من خودم صدا رو بردم بالا اون مدلی داشتم کمک کردم به صدا. آره چه وضعیتی هستن. پس میگی منتظرش نبودی نه شوخی کردم خوبه ولی یادم میگفتی اینو خوشت میاد. راشت اند کلنک رو PS4 خیلی خوب، اینقدر خوب بود که من پلاتینومش هم کردم. در این حد خوب بود یعنی الان لازم بود فخ بفروشی. یعنی میخواستم بدونی که چقدر چیز داشتم باش. آره. چقدر وقت غیر مستقیم علاوه بر این که گفت چقدر علاقه داری به بازی، فخر بزرگی فروخت. فخر فروختن ندارم، اگه 4 تا پلاتینوم داشت اون موقع فخر می‌فروختم. با 0 پلاتینوم که من چه فخری بود. اما برنزام بهت فخر می‌کشم. با برنزات وو او چند وقت دیگه تو استیم برات رکورد استیمو آب کن بزن رو چیز بزن بالای تخت استیم. این تقریبا که دقیقا همون بازی PS4 یعنی نه که منظورم دقیقا همون بازی ها از گیم پلی یعنی ریفت آپارتش همون که میری تو زمانهای مختلف و اینا جدیده. آره. که اونو ببینیم ریل تایم خودت تصمیم میگیری بری یا نه یا دیمنشنیدر این چیز بود دیگه اکسکلوسیو دیگه. آره این که اصلا آره این اکسکلوسیو شت اسلحه های این بازی خیلی فانه. من الان داره بهم خاطراتش داره برمیگرده. مثلا اسلحه که تهاب پلاتینیومی که گرفتی داره بهت برمیگرده. مثلا اسلحه رو تو تهاب گرفت می‌کنی واقعا خیلی فان میشه. اصلا نمیمیری دیگه کلا همه رو میکشی. اولین بازی که بخوام رو PS5 برم اگه لانچ بشه همین، اگه البته بخرم. هم اول بگیر تصمیم تو بگیر چیکار می‌کنی. چون میدونم تو فن بای سونی هستی. خب من چیکار داری اصلا یعنی 2 تا PS5 فن بای سونی نیستم. ببین این مدلی آره جذاب. برعکس چت شما خوابتون نبره، داره جذاب میشه دوباره. فریز شدن افکت های این که مثلا تیر میزنه این پارتیکل هایی که پخش میشه خب خیلی بیشتر از نسخه PS4. چیکار میکنه؟ این الان داره حالت فریز شدن میچرخه این فرقاره. نه نیدم انگار چیز میکنی نه از این
بعد دیگه اومدن اینجا دهنا. این آچارش هم نگاه پرت کرد. آچارش چیز اصلیشه، اسلحه اصلیشه. لارج اختاپوس که رفت توی دیمنشن، رفت توی بعد دیگه. ولی فکرم دست خودت نیست، خود بازی میبرتت این برون بر توی بودهای مختلف. بودونه بود دیگه دست این تو لول هست یا عوض میکنی یا نمی یا نمی. آره بکنم دقیقا همونیه که تو چیز تو خود فیوچر آف گیم نشون داده، همونو داره دوباره نشون میده. آره همون فوتش که نیست، نه تو اینا نه. خیلی بیشتر کات میشد ولی خوب الان داره نشون میده. خوبیش که خوبه، از خوبیاش خوشت اومد. آره فانه، احتمالا هم بیاد رو پی اس پلاس بعدن. فهم گرچه تنکلانک هم اومده رو پی اس پلاس. امیدوارم بیاد. راستی گفتی 2 بازی که قراره بیاد برای ماه سپتامبر پابجیه و استریت فایتر. ببین تو لایو داریم همه خبرها رو رو داریم میسوزونم ها. رفتیم یه جا دیگه. آره اینش باحاله، من بازیش خیلی قشنگه از لحاظ قیافه‌ای. آره خیلی هم فانه خدایی. تفنگاش باحالن، شوتینگش خوبه دیگه. چی می‌خواد؟ صدا گذاریش هم خیلی فانه باحاله. آره این بازی جدی نیست که بگی مثلا بخوای جدی داری میری همه رو میکشی، ولی با یه حالت آخه دشمنت یه نگاهشون بنداز. خیلی فانتزیه، حس کشتن به من دست نمی‌ده وقتی میاد همسی که به فنا رفت. این دفعه کلنک معمولا به فنا میده. Ratchet. We are too late. خیلی رخ دیگه داره دور. Who? اوه گفتن قیمت رو زده. اگه میزد خیلی خنده دار میشد. 10 ثانیه اگه تونستی پاز کنی ببینی مثلا 1/100 ثانیه. اگه بتونی همونجا اسپیس بزنی پاز کنی ببینی چند نوشته. ولی باید 1 پیکسل باشه، یعنی چی 1 فریم باشه. هر کی تونست ببینه میتونه. مثلا لینکش هم هست نوشته. لینک مثلا چه پری اوردرش. به نظرم باحال. I mean, first and foremost, it's just pure horsepower enables us to fill our world horsepower, the kind of density and life that we've never been able to do before. More importantly, so is the dimensional shifting that we have going on, which that allows us to fling the player from planet to planet to planet
مگر چی مثلا چه بازی جدید دکور مگر اینکه مثلا بخوام بگم که آقا GTA 5 مثلا روی PS5 میاد نه دوباره تکرار کنن چون خیلی مهمه. میتونم بگم GTA 5 رو PS4 اومده میتونید بگیرید لذت ببرید اگه تا حالا نگرفتید برید بگیرید. چه فکر کرده بود سونی اون روز اولین بازی که مثلا مال 7-8 سال پیشه رو دوباره میاد و میگه آقا روی PS5 هم هست and that enables you to basically like warp across the world to find new places to discover or gain a tactical advantage in combat. Wow, yeah, you got to say like when you see that and you imagine the jumping from multiple worlds instantaneously almost, and it sounds like there's no load screens throughout the entire game. That's right. No loading screens بدون لودینگ یعنی اولش لود میشی ولی دیگه بعداً لود نیست مثل God of War. No cut. What? How are you using that هپتیکش خاطی کردن رو جف کلی داره تموم میشه لاغر شده منم دارم تموم میشم استریم کردم خودت هم لاغر شدی خیلی من داغونم خیلی اومدی دیگه داری میری توی صندلی دیگه The haptics give us a whole new layer for the weapons to express themselves. So for example, your burst pistol, of course it gives you like a satisfying kick with every bullet. But when you throw the sugar bomb, you can actually feel the energy pulsing off of your grenade fade away as it gets further apart from you. Basically, the haptics are expressive enough that every weapon feels different and you can tell what you're holding. نه من به نظرم GTA 5 takes that to a functional level where in addition to the trigger pull feeling که به عنوان اولین تریلر روی سونی بیاد برای PS5 نه این جالبه. آره ما زنده ایم و فکر میکنم دیگه تمام بین خوب بود 4 و 5 به نظرت کدوم بهتره؟ 5 ولی به نظرم خوب بود امشب اوکی بود So there's a nice از intuitive همه way of بهتر basically به raising نظر the skill ceiling and giving you more ways to play better. امشب Wow, no, I'm excited to see how you guys are going to roll that out across what I'm sure are an insane, group of weapons as always. Plot-wise, Marcus, tell us a bit about this game. Like some fans have wondered, does this tie into the movie plot line, the game plot line? Like how? Tell us in the Ratchetverse where this sits. برای من جذاب بود. کالاف هم که چیز خاصی نشون ندادن. مافیا هم که قبلا دیده بودیم ولی مافیا هم خب من خیلی دوست دارم. Even if you've never played a Ratchet & Clank game, you can get into it. اون چی بود؟ Unknown 12 Unknown 9 نه اون 12 minutes اون خیلی باحال بود جالب بود اون من بیشتر ببینم 9 که هیچی اصلا ازش Unknown بود آره کاملا Unknown بود Rift Tether thing I think looks really exciting. And how often like is that something we saw in the demo? Is that something you're going to see like frequently in the game or are they special moments? I guess I'm curious like how often you Fall Guys هم که اصلا به نظرم خیلی بیخود بود. البته شاید میگم این تمام تغییرات سیزن 2 نباشه. چون الان چیزی که آماده داشتم برای سیزن 2 این بوده ولی اگه اینه تغییر سیزن 2 که Now being pulled No, between never, worlds, never. That's localized to never after chasing after Dr. Nefarious in the demo. And that's sort of reserved for special moments when you really have to when the dimensional damage really tears wide open. اون یارو قیمت PS5 رو بگیر مثلا یارو حمله کنه به خونه این بعد اونجایی که میفهمی این شو زنده است باورت نمیشه میتونه استراتژی باحالی میشه جدی ولی الان دیگه نمیتونن باید یک کالت کمدی بیان قیمت رو بگیرن نمیتونن دیگه جدی مثلا یارو فیل اسپنسر کی میخوان اینا بگن کی واقعا کی
الان مثلا سونی که قشنگ اسکول کرده اومده مثلا لینک گذاشته آقا پی اس ان تو بزن حالا پی اوردر کن معلوم نیست کی میاد و قیمتش چیه و اینو فقط بزن. ممنونم علی آقا. هلو مستر امیر. مرسی علی جان. شما چه بازیایی بیشتر حال کردید؟ آره بگید. خانم فاطیما، آقای علی، آقای مستر امیر. So Ratchet and Clank is coming out in the PS5 launch window. So we شده؟ haven't announced a specific release date yet, so stay tuned for that. دیگه کم کم بریم شکلات رو میخوام برم بیارم. نه تو اگه خودت میخوای با خود شکلات بخوری بخور. شکلات از کسی شکلات شده دیگه یه سلاح مثل این که آره من اصلا شکلات آشو شکلات. نظر در مورد خود اجرای جف کیلی کارش درسته، من هیچ مشکلی با جف کیلی ندارم. مشکل دارم متأسفم خیلی خسته شده بشه بنده خدا 2 ساعت سر کار. Thanks for watching. فضیه من گوشام ترکید وای حال Our team is hard at work to build a very special live show for you coming in December. Age of Empires 3 آره Age of Empires 3 باید چیز جالبی باشه. صدا اینو قطع بکنیم. Age of Empires 3 هم جلب بود. آره موافقم. آره اینقدر اینا رو سرینشون ولی خب یه سریشو قبول کنید کلن چیز خاصی ازش نشون نمیدادن به نظر. یعنی دیگه خیلی پرت بود اصلا. یس چرا من میزینو گذاشتم؟ حتی موام معلوم نیست که اینقدر داغونه. موام خیلی داغونه. وای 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 نمیدونم کدوم بعدش هست اصلا. مهم نیست دیگه. به هر حال خیلی ممنون. از گیمزکام بود. اینو فاطیما راست میگه این سیاست بی‌نظیر از شرکت‌های خودروسازی مشهور و خفن ایرانی تقلید کردن. راست میگه. مثلا ببین من امروز نگاه کردم مثلا پژو پارس نمیدونم فلان ال ایکس نمیدونم چیه آره عوض شد ولی باحال بود این قضیه. ببین مثلا گذاشته سال 1401 به تحویل میده بعد مثلا 60 میلیون 70 میلیون بعد الان پول بدی. بعد نمیدونی که چه رنگی چی میخواد به بعد مثلا وسط کار میگن آقا کم آوردیم قطعه به جاش بیا مثلا یه 206 میگن. آره این هم خیلی حرکت. شاید سونی هم میکنه مثلا بگه آقا تو مثلا بلوریشو میخواستی ما کم آوردیم الان همینجوری دیجیتالشو بهت میدیم. آره با همون قیمت بلوری مثلا پی اس ناو. آره خیلی حالا خیلی حساس نشه جو من مهم نیست. نه بیا خورجه موها حرف بزنیم. چجوری موها تو اینجوری نگه می‌داری اینقدر زیبا؟ والا من کراتین میکنم. من میخوای بدونی مشکل ندارم. گیمزکام بود خوب بود بد نبود. من خوشحالم که دیدم. آره خدای خوب بود و بازی‌های جذابش هم که در موردش حرف زدیم حداقل برای ما جذاب بود و حتما بچه‌ها مرسی که اول اینکه مرسی تا اینجا دیدین با ما همراه بودین. اگر هم از وسط اومدید برگردید از اول اگه میخواد کامل ببینید اینا تونید ببینید. اگر هم که میخواد در مورد بازی حالا اخبارشون ویکیشون و هر چیز دیگه ای اطلاعات کسب بکنید dexstop.net ما همینجا هم ویدیوهامون رو میذاریم همیشه. آره سابسکرایب خواستید بکنید و اینا هم که یادتون نره. لایک همه چی نظر کامنت ما هم بریم دیگه چی؟ ما بریم دیگه. اوکی بای بای تا ویدیوهای بعدی.